بله، با کمال تأسف باید عرض کنم که شرایطی که زندانیان بهایی و علل خصوص اطلاعاتی که اخیراً ما کسب کردیم از شرایط نگهداری کردن 7 نفر از مدیران جامعه بهایی بسیار بسیار نامناسب، غیر انسانی و واقعاً غیر عادلانه هست و این شرایط کاملاً با موازین بین‌المللی و حتی با موازین ملی ایران هم مغایرت داره و در حقیقت نقض تمام اون موازین هست. شما تصور بفرمایید که در یک زندان 3x4 متری 5 نفر آدم رو حبس بکنن بدون اینکه براشون تخت خوابی باشه، بدون اینکه اینها دسترسی به هوای آزاد داشته باشن. تم زندانی ها در ایران اونطور که به ما خبر رسیده هفته‌ای 10 دقیقه میتونن در خارج از سلول زندانشون هوای آزاد بخورن. تنها منفذ نور طبیعی که به اونها میرسه همون 10 دقیقه هست و اگر که چراغ سلول رو خاموش کنن در حقیقت هیچ چیز دیگر رو نمیتونن ببینن و به طور کلی شرایط بسیار بسیار سخت است. سوال اینجاست که کسانی که الان بیش از 2 سال هست در زندان هستن و برای اونها هیچ محکومیتی صادر نشده، حتی اتهاماتی که بهشون وارد شده این اتهامات هنوز در دادگاه مورد بررسی کامل قرار نگرفته و به طور کلی هیچ روند قانونی برای اونها اجرا نشده، اینها چرا باید در درجه اول در زندان باشن و در درجه دوم در چنین شرایط سختی به سر ببرن؟ این کاملا از نظر هر معیار انسانی و حقوق بشری غیر قابل قبول است. باز من توجه شنوندگان عزیز رو به این معطوف میکنم که سایز این سلول ها، مثلا سلولی که خانم ثابت و خانم کمال آبادی در اون قرار دارن 2x3 متر هست، یعنی به سختی حتی جای 2 نفر رو میگیره و شما تصور بفرمایید که اگر نفر سومی هم در اونجا باشه اوضاع به چه سختی برگزار خواهد شد، علل خصوص اینکه تخت خواب یا تشکی وجود نداره و این عزیزان طبق توضیحاتی که خانم صابری دادن مجبورن از ملافه‌ای که بهشون دادن به عنوان بالش استفاده کنن و در حقیقت روی زمین سمنتی میخوابن که با یک فرش بسیار نازک پوشیده شده و بسیاری از زندانیان که در تحت این شرایط هستن از پشت درد و زخم پوست ناراحتی میکشن. جناب ثابتان، میخواستم بدونم که جامعه بین‌المللی بهائی تا به امروز چه اقداماتی رو برای بهبود شرایط زندان این عزیزان و یا رهایی اونها و همطور رهایی دیگر زندانیان اعتقادی انجام داده؟ بله، جامعه بین‌المللی بهائی به تقریبا تمام سازمان‌های حقوق بشر و دولت‌ها و حکومت‌های کشورهایی که در اونجا بهائیان زندگی می‌کنن رجوع کردند و در درجه اول اوضاع نابسامان بهائیان و البته تمام ایرانیانی که حقوقشون سلب شده رو مطرح کردند و از این دولت‌ها و از این سازمان‌ها خواستند که به هر طریقی که بتونن، به هر طریق قانونی که میتونن، از دولت ایران بخوان که در درجه اول این زندانیان رو آزاد کنن و اگر به دلایلی نمیخوان زندانیان رو آزاد کنن لااقل فعلا به قید وثیقه اونها رو آزاد کنن تا به محاکمه اونها رسیدگی بشه. شما تعجب فرمایید که این زندانیا هنوز محکوم نشدن، به هیچ اتهامی یا به هیچ جرمی محکوم نشدن، در نتیجه هیچ دلیلی وجود نداره که اینها رو در زندان تحت بازداشت نگه دارن و البته کسان دیگری هم بودن که به قید وثیقه آزاد شدن و این زندانیا واقعا عدالت حکم میکنه که تا وقتی که مراحل قانونی رسیدگی به اتهامات اونها برقرار نشه اینها باید آزاد باشن و هیچ دلیلی نداره که در زندان بمونن. آیا مطلب دیگری هم هست که بخواید اضافه بکنید در پایان؟ ما از طرف جامعه بین‌المللی بهائی در آستانه 3rd سالگرد زندانی بودن این 7 نفر بهائی و البته تمام زندانیانی که به عنوان زندانیان وجدان هستند و برای ایران و برای آزادی و برای حقوق بشر در تمام دنیا جلسات دعایی برقرار بود. خب، بسیار سپاسگزارم جناب دکتر فرهاد ثابتان از اینکه با ما همراهی کردید. امیدوارم هر کجا هستید موفق باشید. خیلی متشکرم از شما. بینندگان عزیز، از اینکه با ما همراه بودید و به این خبر توجه کردید و همینطور به گفتگوی ما
با آقای دکتر فرهاد ثابتان سخنگوی جامعه جهانی بهایی گوش کردید. سپاسگزاری می‌کنم. امیدوارم که در ادامه برنامه هم ما را همراهی کنید.